امروز چهارشنبه 14 مرداد ماه در مراسم ادای سوگند آقای احمدی نژاد، میدونید زمانی که مراسم برگزار میشد تحت تدابیر شدید امنیتی اطراف محل مجلس از جمله میدان بهارستان نیروهای بسیار، گفته میشه هزاران تن از نیروهای انتظامی مستقر شده بودند، نیروهای ضد شورش، با این حال تظاهرات در نقاط مختلف برگزار شد، معترضین تظاهرات کردند و شعارهایی سر دادند. البته اگر دوستان در این فرصت تصاویری رو دارن در ارتباط با، بله روی تصویر میبینید تصاویر رو، آقای بروجردی فکر میکنید چنین آغازی ادای مراسم سوگند ریاست جمهوری در شرایط شدید امنیتی و ادامه اعتراضات به رغم آن چگونه خواهد بود؟ اجازه بدین اول پاسخ شما رو با بیتی از زنده یاد ملک الشعرای بهار بدم که میگه خستن روشن ضمیران تا به کی، کشتن آزاد مردان تا به چند. واقعا دولت مردان ایران میخوان تا کی رویه فعلی رو ادامه بدن؟ این جوانهایی رو که امروز میبینیم توی خیابونها میان سرکوب بکنن. اگر من مشاور سیاسی این نوع افراد بودم، اول دو تا دکتر بهشون میگفتم، یکی این که ای کاش برگردن و یک مقدار به اصطلاح نصایحی رو که به حاکمان در کتاب‌های مانند اخلاق ناصری عرض کنم، نصیحت الملوک و غیره هست رو مرور کنن و ببینن که سرآمدان فکری جامعه ما در گذشته چه نوع به اصطلاح حکم مشورتی به حاکمان دادن. نکته دوم این بود که به این آقایون گوشزد کرد که شما امروزه با جامعه روبرو هستین که به نظر من با سه تا خصلت اصلی میشه ازش یاد کرد: جامعه جوان، جامعه تحصیل کرده و جامعه شهری. ببینید ما در درس علوم سیاسی همیشه این مزدری رو مطرح میکنیم که در هر جامعه‌ای که این سه تا خصیصه با هم همزمان جمع بشن، یعنی یک جمعیتی شهری باشه، جوان باشه و باسواد بشه، این به انقلاب فزاینده انتظارات می انجامه. یعنی مردم انتظار بیشتری از دولت خواهند داشت، سقف انتظارشون از دولت بالا خواهند رفت. هیچ کدام از این سه پروسه هم، این خصیصه هم قابل بازگشت به عقب نیست. یعنی جامعه‌ای که شهری شد دیگه روستایی نمیشه، جامعه‌ای که باسواد شد غیر بیسواد نمیشه و غیره و غیره. به عبارت دیگه پس شما یک کوهی از مقاومت رو در مقابلشون دارین. من فکر می‌کنم امروزه در جامعه ایران به خاطر اتفاقاتی که افتاده ما قشری داریم که از حکومت سر خورده، قشری داریم که با حکومت قهر کرده، قشری داریم که از حکومت متنفر شده و چالش پیش روی این آقایان این هست که این به اصطلاح مخالفتی رو که به مقاومت تبدیل شده، این انتقادی رو که به انزجار تبدیل شده، میخوان چه شکلی به وضع پیشین برگردونن تا بخوان از اون ثبات لازم سیاسی برای دولت مداری در 4 سال آینده برخوردار باشن. مثالی داریم در فارسی که میگه که درست کردن بنا در مسیر سیلاب نتیجهش مشخصه، خرابی خواهد بود، و به وجود آوردن یک چنین جامعه ای، اونم جامعه ای که به نظر من خیلی بلوغ فکریش نسبت به 30 سال گذشته، نسبت به نسلی که من شاید نمایندگیش رو میکنم، بالاتر رفته باشه، فکر میکنم این آب در آسیاب کوباندن است و راه به جایی نخواهد بود. فرصت مهمی رو متاسفانه این دولت مردان با بیخردیشون از دست دادن، یعنی در این 2 ماه گذشته. اگر واقعا حکومت فکر میکرد که آرای آقای احمدی نژاد آرای حقیقی است، تقلبی نشده، درست است و غیره، هیچ ابایی نباید داشته باشه از این که بخوان این رأی ها رو دوباره بشمارن. حتی اگر به قول خودشون برای مردم شبهه وارد ایجاد شده بود، تنها راه پاسخ به اون برای این جامعه‌ای که از اون سه خصوصیتی که نام بردم
برخوردار هست این بود که شما پاسخ اقناعی به خواسته های این افراد بدین. سرکوب مخالفین اینها رو به اصطلاح جری تر میکنه در مخالفتشون و حق به جانب تر در اینکه حتما خواسته ای که دارن، اعتراضی که دارن به حق هست که دولت این شکلی باش برخورد میکنه. بنابراین فکر میکنم یه فرصت طلایی به هر حال از دست رفته. نکته دیگری که شاید بشه به اصطلاح دلجویی کرد و بخواد روال و عادی کرد این است که حکومت واقعا به جنایاتی که در این دو ماه صورت گرفته پاسخ جدی بده. ببینن این اشخاصی که رفتن این جوانها رو کشتن، عرض کنم این جنایاتی که در زندانها اتفاق افتاده واقعا مسئولش کیه؟ برای یک بارم که شده یک سری از این افرادی که واقعا در ایران مسئولیت دارن، نمیشه این چنین خطاهایی سر بزنه از یک حکومت و یکی هم از افراد خودی برای اینها نخواد به اصطلاح پاسخی بده، بهایی بده برای اتفاقاتی که شده. وقتی این اتفاقات صورت میگیره مردم چی میشن؟ به اصطلاح بی‌اطمینانی در صد بی‌اطمینانی به حکومت کماکان به اصطلاح بالا و بالاتر خواهد رفت. مسئله این هاست، مسئله به اصطلاح گشاندن دست حکومت هست برای دلجویی از کسانی که به هر حال چه در این اتفاقات صدمه دیدن یا اخشار دیگر جامعه که به هر حال با این حکومت، با این نوع نظام دولت مداری قهر کردن در این 30 سال. ما بارها شنیدیم به خاطر مسئله فرار مغزها و فرار سرمایه که از ایران صورت گرفته به خاطر این بی‌ثباتی سیاسی و به خاطر این جو خفقان، میشنویم که هی میگن ایرانیان خارج از کشور رو مثلا ترغیب بکنیم که برگردن به کشور و به کشور خدمت بکنن، ولی یک بار این آقایون نمیگن که این دعوت که نمیتونه یه دعوت خشک خالی این شکلی باشه. افرادی که به هر حال از اون مملکت بیرون اومدن با دلایلی اومدن و شما مجبور هستین امتیازهایی بدین که تا به حال نتونستین بدین. عفو سیاسی باید بدین به تمام مخالفین سیاسی این حکومت اگه میخواین برگردن. باید آزادی سیاسی داده بشه، باید ثبات اقتصادی باشه، آزادی سرمایه گذاری باشه تا این افراد بتونن بخوان برگردن به کشورشون خدمت کنن. نمیشه با چارت به اصطلاح تعارف خوش و خالی از افراد انتظار داشت که برگردن، یا بخوایم از مردم که فراموش کنن این اتفاقاتی که به هر حال در این 30 سال بر سرشون رفته. مردم گزیده شدن، مردم دل خون دارن از خیلی از چیزهایی که اتفاق افتاده و به هر حال یک کسی باید پاسخگوی این نوع نحوه دولت مداری باشه. من هیچ توهمی ندارم که این کار صورت نخواهد گرفت، یعنی با در نظر گرفتن نوع شخصیتی که آقای احمدی نژاد از خودشون نشون دادن در این 4 سال گذشته و اون دایره محدودی که ازشون صحبت کردیم، به نظر من ایشون بدترین کسی هستن که ما ازشون انتظار داشته باشیم بخواد به اصطلاح بانی و بدعتگذار یک سازش اجتماعی وسیع در جامعه ایران باشه. فکر میکنم بیشتر جامعه رو قطبی کردن تا بخوان که به عنوان نقش یک مصلح اجتماعی رو انجام بدن و جامعه رو به اصطلاح اون پیوندهای الفتشون رو با هم دیگه قوی بکنن. به هر حال چند ماه آینده برای این دولت به نظر من از اهمیت بسیاری برخوردار هست. فردا که سر قدرت رسیدن، کابینه ایشون رأی اعتماد گرفت از مجلس، میخوان چه کار بکنن با اتفاقاتی که گذشته؟ آیا کسی مسئول خواهد بود یا نه؟ مردم به خاطر اون بلوغ سیاسی دیگه این چیزها رو فراموش نخواهند کرد، باید میخوان پاسخ ببینن. حکومتی که اومد سر کار و ادعا کرد که ما میخوایم وضعیت اقتصادی و معیشت شما رو درست بکنیم و نتونست به مسائل پاسخ بده، اگر تا آینده نزدیک این کار رو نکنین بالطبع فرصت سوزی کردین و دیگه امکانی برای شما نیست که در 4 سال آینده این چنین بر به اصطلاح اریکه قدرت تکیه بدین.